سلام و درود، امیدوارم که حال همگی خوب باشه. توی قسمت‌های قبلی ما یه نفر بهمون گفت آقا توی فلانجا از تکنیک ماسکینگ استفاده کن. من اینجا قراره از تکنیک ماسکینگ استفاده کنم که سوالی هم که یه نفر پرسیده بود بی جواب نمونه. ببینید همه چیزو استفاده می‌کنیم، منتها دوستان انقدر تکنیک زیاده که مثلا بعضی موقع میگن بهتر اینجا از این استفاده. هیچ بهتری وجود نداره، همه چیزو میشه استفاده کرد، بستگی به روشتون داره و همه انقدر تکنیکا زیاده باور کنید هر چیزی رو میشه با 100 مدل مختلف انجام داد. خب این در این جای کار، ولی الان به خاطر گل روی ماهتون و چیزایی که میگید همیشه ما انجام بدیم، از همون ماسکینگ هم استفاده میکنیم توی این ریگ. خب قراره چیکار کنیم؟ قراره حرکت چشم رو یه شبیه سازی براش انجام بدیم. قراره چیکار کنیم؟ بریم با هم ببینیم. میخوام چشم کاراکترم به سمت راست، چپ، بالا و پایین حرکت کنه به وسیله یک یک اکشن و علاوه بر این اکشنه خب که به سمت‌های مختلف حرکت میکنه، میخوام محدوده براش تعیین کنم که آقا از این چشم نزنی بیرون و خرابکاری کنی، بریم با هم دیگه درستش کنیم. خب یه آی رایت داریم، یه آی لفت داریم. خب بریم ببینیم باید چیکار کنیم. من قبل از هر چیزی اینو بهتون بگم که اسمشو کپی میکنم، خب همین اسم رو، و یه گروپ ویت سلکشن میزنم برای چشم راست یه دونه، همینطور برای چشم چپ هم یه دونه دیگه، یعنی یه داره دیگه اسم اینو کپی میکنم، گروپ ویت سلکشن رو میزنم که باش گروه ایجاد بشه و اینو میزنم داخلش. خب حالا به صورت نوبتی اول میریم سراغ چشم راست، بعد چشم چپ. توی چشم راست لایه پایینش باید یک ماسک ایجاد کنیم، پس من اول یه وکتور ایجاد میکنم و روش مینویسم ماسک. خب و این چشم رو میذارم لایه بالاش، یعنی ماسک باید لایه پایین من باشه. همینطور برای چشم چپ این کار رو انجام میدم، یک لایه جدید براش ایجاد میکنم به اسم ماسک و باید لایه پایینش باشه. قسمت جالب اینه که دوستان حالا که این کار رو انجام دادید، بیاین اینجوری کنید، هم این هم این باید بایند بشن. یادتون نره نیاید لایه بسازید بعد بایندش نکنید کارو خراب کنید. خب اینا همه باید بایند بشن دیگه. داخل این زیاد معنی خاصی نمیده که حالا بایند باشه نه، خود لایه اصلی خود گروپ ها بایند هستن، پس همین کفایت میکنه. خب حالا من ماسک رو ایجاد میکنم. ببینید ماسک چشم راسته، چشم راست هم میشه این. میگم آقا این مردمکای چشم وقتی حرکت میکنن از این نزنن بیرونو. خب میام یک دایره مرتب برای خودم رسم میکنم، یکم به اندازه چشم درش میارم دقیقاً، چون چشم من همونجوری خودتون این چشم کاراکتر زیاد مرتب نیست، چشمش یه مقدار کج و کلگی داره. و برای چشم چپ هم به همین صورت دیگه، چشم چپ رو هم میارم و یه مقدار اول میکشمش و بعدش هم میام مرتبش میکنم. این از این. خب لایه ما حتما باید رنگ داشته باشه. خب اگر رنگ نداشته باشه بعد از اینی که اعمال کنیم تغییرات روی لایه شما نمیتونید چیزی رو ببینید. پس من لایه‌ام رو انتخاب میکنم و میام پنجره استایلم رو همون جوری که میدونید میارم، رنگش روی مشکی قرار میدم و یک رنگ فقط هم فیل باشه کفایت میکنه، چیز دیگه نیاز اضافه کنید. کرییت شیپ رو میزنم، لایه من ماسک من رنگ میشه. همینطور بذارید ببینم I write. خب این درست رنگ شده. حالا بیام پایین، این یکی هم قرار رنگ بشه و دیگه من به پنجره استایل فعلا نیاز ندارم، میبرم دست و پا گیرم نشه. خب این کار انجام شد. حالا میخوام ببینم چه اتفاقی میفته. برای اینی که کارت بریم تا اینجا درست پیش رفت، یعنی یک بار دبل کلیک میکنم. خب روی لایه گروپ هم، حالا گروپ راست اول میام توی پنجره ماسکینگ هاید آل رو میزنم. این بار ببینید شکل‌ها تغییر کرد. توی گروپ چشم چپ هم همینطور ماسکینگ رو میارم، هاید آل رو میزنم، این هم تغییر میکنه. بعد میام توی لایه ماسک هر کدوم. توی لایه ماسک
من میام اینجا دبل کلیک میکنم توی ماسکینگ clear the mask then add this layer invisibility to it. این رو میزنم. همچنین توی این یکی هم میام توی ماسکینگ همین رو انجام میدم. الان یک اتفاق جالب میفته. من اگر برم روی لایه چشمم و تست بگیرم باید همه چیز درست باشه. ببینید این از اینجا به بعد دیگه دیده نمیشه. میبینید؟ پس الان میشه گفت همه چیز درست اتفاق افتاده. به همین سادگی. خب این از این کاری که تا اینجا انجام دادیم. حالا نکته‌ای که هست اینه که من برای جفت چش از یک بن استفاده میکنم، یک اکشن براش میسازم. خب یک بار به سمت بالا و پایین، یک بار به سمت چپ و راست. ولی توصیه من به شما اینه که اول بذارید من اول انجام بدم بعد بهتون بگم که قابل فهم تر باشه براتون. من اول میام بدون اینکه هیچ بنی رو حالت انتخاب باشه یک بن میکشم برای خودم. خب اسمشو میذارم eyes left right. خب میگم چشما چپ و راست، مثلا من همچین اسمی براش میذارم دیگه. شما سریع خودتون هر اسمی که دوست دارید میذارید. از منفی 90 ترجمه که باشه تا 90 دیگه. خب یعنی یک صفحه همچین بازی داشته باشه. خب شو لیبل باشه، بله شو لیبل باشه. بیاد اینور بیاد اینور. خب چیکار میخوام کنم؟ میرم و اولین اکشنم رو میسازم. خب برای چپ و راست این اکشن خودم رو کجا میسازم؟ میام ویندو میزنم، اکشن رو میارم، از همینجا یک نیو اکشن میزنم، A left right رو میزنم، میام توی فریم 24 خودم میگم فعلا به سمت راست بشین. خب بون رو میبرم سمت راست و میام حالا سراغ چشم ها. خب میگم آقا وقتی اون رفته سمت راست تو میری سمت راست، یکم هم خارج میشی، تو هم میری سمت راست. خب یه مقدارم حالا اینجا یکم رو پایین. و همچنین آقای چشم چپ شما هم همینطور تغییرات که اعمال شد، شما هم میای سمت راست، تو هم میای سمت راست. یعنی چشم ها توی این تغییر به سمت راست اومدن. الان میریم تستش کنیم. آقا اکشن من کو؟ خب اینجاست. اکشن من روی حالت وسط که سر جاشه، ولی وقتی میاد اینور چشما باش میان اینور، ولی وقتی میاد اینور که چشما نمیاد اینور. برای اونورم باید اکشن ایجاد کنیم. من اول استرنجش رو فراموش کردم خاموش کنم. استرنج رو همیشه خاموش کنید. استرنج بعضی موقع تاثیر میذاره روی بن‌های دیگه، همه چیو به هم میریزه، بعداً نمیدونی اصلا مشکل از کجاست. و من یک اکشن دیگه ایجاد میکنم. این بار میشه A left right 2 اسمش، دستش نزنید اصلا همینجوری درسته. میام روی فریم 24، این بار به جای سمت راست میبرم به سمت چپ. خب و این بار چشم ها رو انتخاب میکنم، میگم آقا تو بیا اینور، یکم خارج شو، این بار تو به جای اون بالایه، تو هم بیا اینور، یکم بیاید پایینتر. خب تو زیاد نمیخواد خارج بشی. حالا بیام این یکی چشم، تو هم بیا اینور یه مقدار خارج شو و تو هم بیا اینجا همزمان، تو زیاد نمیخواد خارجی، دقیقا مثل همون. و مجددا برمیگردم توی مین لاین خودم و چک میکنم ببینم که همه چیز درسته. الان نگاه کنید باید اینور و اینور، اینور و اینور. خب ببینید به همین سادگی این داره چش اینجا بازی میکنه. خب حالا ما اینو ساختیم، یک اکشن دیگه باید بسازیم. خب دیگه روی اون نه، میام روی صفحه خالی کلیک میکنم و یک اکشن دیگه میسازم اینجا، اسمشو براش میذارم eyes up and down. خب بعد از اینی که اینو ساختم شو لیبلش میکنم که مشخص باشه، براش انگل از منفی 90 تا مثبت 90 تعریف میکنم. این انگل اختیاری میتونید تعریف نکنید ولی خب کارتون رو راحت تر میکنه. من روی همین که هستم یک کلیک میکنم، آیز آپ اند داون رو کلیک میکنم روش. خب میگم آقا اگه رفت سمت راست، خب بیاد فریم 24 اون بالا هم باشی حتما. اگه رفت سمت راست چشما بیاد به سمت پایین. خب تصمیم گرفتیم که چشما توی سمت راست بیاد پایین. چشمای عزیز شما وقتی اومد سمت راست بیاید پایین. خب این از این
اینم از این. خب حالا اگر اون چشم تمام شد میایم سراغ این یکی چشم، میگیم آقا بیا پایین، شما هم بیا پایین. خب این از این. حالا یک بار برمیگردیم مجددا، این بار میریم این قسمت و یک لحظه این رو انتخاب میکنیم، یک اکشن جدید میسازیم، میشه اکشن بعدیمون. میام توی فریم 24 این بار میگیم برو سمت چپ و وقتی رفت سمت چپ قراره تعریف کنیم که این چشم ها به سمت بالا حرکت کنن. خب این میره بالا، اینم میاد بالا. خب این میره بالا و اینم میاد بالا. خب میبینید به همین سادگی این اکشن ها رو ساختیم. من الان مین لاین رو بزنم برگردم عقب، بیام امتحان کنم اینا رو. اینم استرنجش رو من کم نکردم، کمش کنم. ببینید بالا و پایین، مثلا اینجا حالا برو یکم رو به این ور، میبینید دیگه همه زاویه ها رو پوشش میده. مثلا برو بالا و برو اون ور، میبینی همه چی رو داری دیگه. الان تمام زاویه ها رو میتونی اینجوری حرکت بدی و چشم ما هم اصلا خارج نمیشه چون یک ماسک درست تعریف کردیم براش. خب و این یه مزیتایی داره که خب میتونه خیلی به ما کمک کنه داخل راحتی کار. حالا من برای شما چه چیزی مد نظرم بود؟ گفتم که شما بیایید هر کدوم از چشم ها رو اینا رو جدا براشون تعریف کنید و یک بن جدا بسازید و اون بن رو به این بن ها وصل کنید و اون بن دیگه مدیریت کننده همه اینا باشه. ما قبلا یک بار این کار رو انجام دادیم. خب الان توی کامنت ها برای من بنویسید اگر نیازه تا توی جلسه بعد من اینو انجام بدم، همین الان برام بنویسید، بعدا ننویسید، که این رو انجام بدم اگر نیازه توی جلسه بعدش، که از قلم نیفته و دوست دارید یاد بگیرید اونم یاد بگیرید. هرچند قبلا هم آموزش دادیم. لایک و سابسکرایب فراموش نشه. ما هر روز آموزش ساخت انیمیشن میذاریم، قراره آموزش‌های خفنی بذاریم و اضافه کنیم. اینم از تکنیک ماسکینگ که ازش توی ریگ چشم استفاده کردیم، هرچند ریگ چشممون ادامه داره و قراره باحال‌ترش کنیم. تا درودی دیگر، بدرود دوستان جان.